قرار بود من و پریسا با هم ازدواج کنیم. از دوستی که تو ایران داشتم خواستم با یک دسته گل به دیدن مادر پریسا بره. اما وقتی دوستم برگشت خبری گفت که خیلی شوکه شدم. من نمیدونستم که پریسا. سلام به عزیزای دلم. من راوی کانال داستان‌های کوچه هستم. لطفاً قبل از دیدن ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. توی فروشگاه ایرانی به دنبال انجیر و خرما میگشتم که سینه به سینه به یک خانمی بلندقامت برخوردم که گرچه خیلی زیبا نبود ولی چهره بانمکی داشت. گفتم شما از جای میوه‌های خشک انجیر و خرما خبر دارید؟ گفت خبر هم نداشته باشم برای آقای خوشتیپی مثل شما اونقدر میگردم تا پیدا کنم. کمی جا خوردم چون از یک خانم ایرانی این شیوه سخن عجیب بود. بعد به دنبال اون راه افتادم تا منو درست به همون قسمتی برد که پر از میوه‌های خشک شده خرما و انجیر بود. تشکر کردم و دستمو جلو بردم و گفتم من منوچهر از دیدارتون خوشحال شدم. و اون هم دست منو فشرد و گفت پریسا هستم، از ملاقات شما خوشبختم. بعد هم سریع خداحافظی کرد و رفت. من بعد از خرید هرچه اطراف رو نگاه کردم اثری از اون ندیدم. ولی وقتی سوار اتومبیل شدم جلوم سبز شد و گفت چه ماشین شیکی دارید. گفتم اجازه بدید شما رو برسونم. پریسا گفت یک ماشینی دارم که منو به خونه میرسونه، ممنون از لطفتون. گفتم میتونم شماره تلفنتون رو داشته باشم؟ پریسا گفت من هنوز تلفن نگرفتم، مهمان تازه شهر شما هستم. من تلفن خودم رو دادم و خداحافظی کردم. ولی توی راه با خودم حرف میزدم که این نوعش رو تا حالا ندیده بودم. اتفاقا خیلی ساده و بی‌ریا و بدون رودربایستی بود. مثل خیلی ها ناز و ادا نداشت. شاید قسمت من این بود که امروز به این فروشگاه بیام و با این خانم آشنا بشم. برخلاف انتظارم تا یک هفته تلفنی نکرد. با خودم گفتم شاید شوهر و یا نامزد داره. شاید تلفن منو گم کرده. و اینکه شاید رفتارم به دلخواهش نبود. روز 8 بود که زنگ زد و گفت ببخشید دیر تلفن کردم. راستش گرفتار خواهرم بودم. اگه امروز وقت دارید با هم یه قهوه بخوریم. من بلافاصله گفتم کجا و چه ساعتی؟ پریسا گفت ساعت 6 روبروی همون فروشگاه. سر ساعت رفتم. برام سوغاتی از ایران آورده بود. 2 نوع آجیل و شیرینی و یک رومیزی ترمه به ظاهر گران قیمت. گفتم چرا منو خجالت دادید؟ پریسا گفت قابل شما رو نداره. اگه هر نوع شیرینی و صنایع دستی ایرانو دوست دارید براتون میارم. گفتم ممنون، همینها کافیه. اون روز کلی حرف زدیم. تلفنی هم خریده بود. مدارک دانشگاهیشو نشون من داد و گفت برای این رشته ها در آمریکا کاری وجود داره یا نه؟ گفتم تو این سرزمین برای تحصیل کرده ها همیشه کار در دسترسه. همون روز قرار جمعه رو گذاشتیم. ساعت 7 قرارمون بود. زودتر اومده بود. دوباره کلی سوغات ایران داخل یک ساک و با اصرار تو اتومبیل من گذاشت. با هم راهی کنار دریا شدیم تا با هم شام بخوریم. اون شب پریسا چنان به من محبت و عشق نشون داد که من احساس کردم چنین دختر گرم و صمیمی و مهربانی ممکنه هرگز تو مسیرم قرار نگیره. پس نباید رهاش کنم. دیدارها تکرار شد. کم کم حرف از علاقه زدیم و اون از عشق گفت و اینکه تلفنی نامزدیشو با آقایی که پدر و مادرش تعیین کرده بودم به هم زده و میخواد تو آمریکا بمونه و با خنده گفت تو رو هم هرگز رها نمی‌کنم چون مردی بهتر و خوش‌تیپ‌تر از تو پیدا نمی‌کنم. تو همون حال گفت داشتم تو ایران خودمو به جراح زیبایی می‌سپردم. گفتم چرا؟ پریسا گفت راستش بینی و چونم کمی هم توپل بودنم نیاز به جراحی داره. البته الان فقط یک رویاست چون هزینه‌شو ندارم. گفتم کمکت میکنم. پریسا گفت تو رو به خدا این حرفو نزن. من هیچ توقعی از تو ندارم. گفتم راستش میخوام بیام از خواهرت تو رو خواستگاری کنم. پریسا گفت من آمادگیشو ندارم. پرسیدم چرا؟ پریسا گفت در برابر مرد خوشتیپی مثل تو من خیلی کم میارم. تا خودمو ترمیم نکنم و به صورت دلخواه در نیام حاضر به ازدواج نیستم.
دلم میخواد تو عکس‌ها و فیلم‌های عروسیم زیبا و خوش‌اندام باشم. گفتم در این باره با هم بیشتر حرف میزنیم. راستش دلم میخواست کمکش کنم. از فردا با چند پزشک متخصص حرف زدم. هزینه‌اش خیلی بالا بود، اما برای من امکان پذیر بود. خصوصاً اون جمله آخرش که میخواست در برابر من کم نیاره و در شب عروسی زیبا باشه. منو دچار احساسات کرد. تو جلسات بعدی که با سفر به لاس وگاس، سان دیگو و سان فرانسیسکو همراه بودیم، من همچنان علاقه خودمو به پریسا در مورد خواستگاری نشون دادم و پریسا هم مرتب میگفت هر وقت به پای تو رسیدم حاضرم همون روز ازدواج کنم، چون بهتر از تو دنیا پیدا نمی‌کنم. بعدش هم گفت که از مامانم خواستم برام مبلغی حواله کنه. گفتم نگران نباش، من هزینه‌ها رو پرداخت می‌کنم. بعداً تو به من برمیگردونی. پریسا بغلم کرد و گفت با این حرفا و با این کارها من از خجالت میمیرم. به شوخی گفتم اجالتا نمیر تا 2-3 تا بچه به من بدی بعد تصمیم بگیر. هر دو با هم خندیدیم و من اولین قرار عملو گذاشتم. ولی پرسیدم به خواهرت چی میگی؟ پریسا گفت نمیخوام اون چیزی بدونه. به خواهرم گفتم 2-3 ماه با دوستان میرم مسافرت. حتی اگه تو یک هتل ارزون قیمت هم اتاق بگیرم اونقدر صبر میکنم تا با چهره تازم خواهرمو سورپرایز کنم. 2 هفته بعد 2 عمل مهم روی پریسا انجام شد و من اونو تو یک هتل خوب و شیک جا دادم. هر شب و روز هم به دیدارش میرفتم و کم کم رابطه ما حالت زن و شوهری پیدا کرده بود و من در انتظار پایان جراحی ها بودم. تو این فاصله 1-2 سفر هم به نیویورک و واشنگتن دی سی هم داشتم و 2 عمل دیگه هم روی سینه و شکم اون انجام شد. خیلی عملهای دردناکی بود. خیلی شبها تا صبح نمیخوابید، ولی مرتب میگفت دارم کم کم به تو نزدیک میشم. حالا اگه کسی منو با تو محافل و مجالس ببینه نمیگه این آقا خوش تیپه، چرا چنین زن زشتی داره؟ من بغلش میکردم و میگفتم تو نه تنها زشت نبودی بلکه یکی از بانمکترین و شیرین ترین دختر و زنی بودی که من تو عمرم دیده بودم. من با همون شکل و شمایل به تو دل بستم و آماده ازدواج با تو بودم. همون روزها پریسا خبر داد که خوشبختانه خواهرش به ایران رفته و 3 ماه دیگه برمیگرده و اون هم با خیال راحت دوران نقاهت رو طی میکنه و برای ازدواج آماده میشه. من از دیدن تغییرات چهره و اندام پریسا هیجان زده بودم. اونو تو شب عروسی تجسم میکردم که همه ستایشش میکنن. جراحی های پریسا 8 ماه طول کشید و من در فکر گرفتن ویزا برای مادرم از ایران بودم تا در عروسی ما حاضر بشه که پریسا گفت مادرش در بیمارستانه. من گفتم اگه هزینه های بیمارستان سنگینه کمک میکنم. بعد هم تو ایران کسی رو پیدا کردم که پذیرفت مبلغی به مادر پریسا بپردازه. پریسا گفت کسی رو به دیدار مامانم نفرست، خجالت میکشه، فقط به حساب اون واریز کنند. من از سر کنجکاوی از دوستم خواستم ضمن بردن 1 سبد گل برای مادر پریسا جویای حالش بشه. فردا غروب دوستم زنگ زد و گفت مادر پریسا صحیح و سالم در حال آشپزی بود. از دیدن من تعجب کرد و گفت پریسا چرا بر نمیگرده؟ ما مقدمات عروسی رو فراهم ساختیم و نامزدش منتظرشه. من که کاملا گیج شده بودم به پریسا که برای خرید رفته بود زنگ زدم. گفت اشتباه میکنی، بعداً برات توضیح میدم. منم به خاطر کار زیاد و فشار عصبی روی مبل خوابم برده بود که با صدای روشن شدن موتور ماشین پا شدم و از پنجره نگاه کردم. با تعجب پریسا رو دیدم که چمدانهاشو تو ماشین من گذاشته و بلافاصله حرکت کرد. بیرون پریدم ولی پریسا رفته بود. از خودم میپرسیدم ماجرا چیه؟ چرا پریسا به من دروغ گفته؟ چرا الان با ماشین من و چمدونهاش فرار کرده؟ همون لحظه آقای زنگ زد و گفت شما نامزد پریسا خانم هستید؟ گفتم بله، کاری دارید؟ گفت میخواستم بگم که پرواز ایشون به ایران فرداه، نه امروز. و بعدم گوشی رو گذاشت. من کاملا گیج شده بودم. به همکارم زنگ زدم تا منو به فرودگاه برسونه. دل تو دلم نبود. نرسیده به فرودگاه ناگهان متوجه یک تصادف و آتش گرفتن یک ماشین شدم. در نهایت حیرت متوجه شدم ماشینی که داره میسوزه ماشین منه. کمی جلوتر توقف کردیم. آمبولانس 2 نفر رو که صورت و دستاشو سوخته بود با خودش میبرد. یکی از اونها پریسا بود. همونجا زانو زدم. تو اون لحظه نه تنها حس انتقام نداشتم
بلکه دلم برای پریسا میسوخت که برای رسیدن به آرزوهاش خودشو به آب و آتیش میزد. نیازی به توضیح بیشتر نداره، چون پریسا 4 ساله که تو خونه من زندگی میکنه. همه کار برای ترمیم صورتش انجام دادم، ولی نتیجه‌ای نداره. من اونو بخشیدم، ولی اون هنوز بعد از 4 سال تو چشای من نگاه نمیکنه و به هر بهونه‌ای دستامو بازور میبوسه. خب عزیزان، حالا با هم بریم سراغ داستان دوم که یک داستان جذاب و واقعیه. بشنویم و لذت ببریم. دوستان عزیزم، لطفاً قبل از شنیدن این داستان پرماجرا کانال رو سابسکرایب کنید. من راوی کانال داستان‌های کوچه هستم. بعد از 16 سال زندگی مشترک با شوهرم فرزان، یک روز نامه‌ای به دستم رسید که فرزان از ترکیه نوشته بود. اون به اتفاق دوستانش به یک سفر تفریحی 2 هفته‌ای رفته بود که به 1 ماه کشید و به دنبال اون نامه‌ای از راه رسید. نامه‌ای که مسافری از استانبول آورده بود. فرزان نوشته بود: هنوز به تو احترام میذارم. تو نجیب‌ترین زن عالم هستی. ولی من مرد صادق و وفاداری نبودم و نیستم. من تو استانبول عاشق شدم. عاشق یک زن جوان که همه ایدئال‌های منو داره. با اون به آلمان میرم و دیگه هم بر نمیگردم. منو ببخش و به دنبال سرنوشت خودت برو. ولی خواهش میکنم فقط آبروی منو پیش فامیل آشنا نبر. اگه هر کسی پرسید بگو شغل خوبی تو کانادا پیدا کرد. اصرار داشت که من هم به دنبالش برم، ولی من حاضر نشدم و احتمالاً به زودی از هم جدا میشیم. اون نامه خیلی دل منو شکست. بیمارم کرد و به بستر افتادم. 3 ماه به خونه مادر بزرگم تو اصفهان رفتم. درها رو به روی خودم بستم و اشک میریختم. صدام در نمی اومد. تا اینکه کم کم حالم بهتر شد. به خودم قبولوندم که سرنوشت من همینه و باید اونو قبول کنم. از طرفی خوشحال بودم که تو این سالها به دلیل یک حادثه رانندگی و صدمه جسمی که به من خورده بود بچه دار نشدم. بچه‌ای که بعدها با چنین حوادثی عقده‌ای بار می اومد و فردای زندگیش پر از خشم و نفرت می شد. یک روز در یکی از خیابون‌های شلوغ اصفهان در حال خرید بودم. ناگهان خانومی به من نزدیک شد. گفت: شما بچه دارین؟ گفتم: چرا میپرسی؟ اون خانم گفت: من یک دختر بچه 5 ساله سراغ دارم که مادرش قدرت نگهداریشو نداره و میخواد واگذار کنه. گفتم: بچه کجاست؟ اون خانم گفت: با من بیا. دنبالش راه افتادم. پشت هتل شاه عباس با زنی روبرو شدم که رنگ پریده و لرزان بود. دخترکی تو آغوشش داشت. نگاهی به صورت دختر کردم. مثل یک فرشته بود. دلم لرزید و گفتم: من این دختر رو میخوام. اون خانم گفت: یک مبلغی به این مامان بدبخت بده، بچه رو ببر. من همه کیفمو زیر و رو کردم. هر چی داشتم کف دست اون خانم گذاشتم. خوشحال شد و گفت: شما یک انسان و یک فرشته هستید. گفتم: از کجا بدونم که فردا کسی مدعی این بچه نمیشه؟ اون خانم گفت: اولا پدرش گم شده، بعد هم این زن حتی نمیتونه خودشو اداره کنه، سواد هم نداره. چرا شما میترسی؟ شما داری به هر دوشون خدمت میکنی و نجاتشون میدی. منم دعاتون میکنم. دختر رو بغل کردم. به گریه افتاد. با دور شدن مادرش بیتاب شده بود، ولی من بلافاصله اونو به یک رستوران کوچیک بردم و سفارش غذا، نوشابه و شیرینی دادم. چنان سرش گرم خوردن شد که فراموش کرده مامانش رفته. آنچنان با اشتها و ولع غذاها و شیرینی‌ها رو می‌خورد که من تعجب کردم. در ضمن خوشحال شدم. گفتم: عروسک دوست داری؟ سرش رو تکون داد. اونو به یک مغازه بردم و 2-3 تا عروسک و چند تا اسباب بازی براش خریدم. همه رو بغل کرده بود و به من چسبیده بود. اونو با خودم به خونه مادر بزرگ بردم. با دیدنمون با حیرت از جا پرید و گفت: این دختر از کجا اومده؟ گفتم: دختر منه. مادر بزرگ خندید و گفت: شوخی نکن. ماجرا رو براش تعریف کردم. گفت: عزیزم، پذیرش بچه به این سادگی ها نیست، خصوصا که میگی مادرش به دنبال زندگیش رفت. گفتم: مگه شما نگفتید دایی بهرام کلی نفوذ تو شهر داره؟ گفت: نفوذ داره، ولی باید ببینیم که چه قوانینی هم وجود داره. شب به سراغ دایی رفتم. همه این ماجرا رو گفتم. دایی صبورانه گوش کرد و گفت: حق داری. با اون بلایی که فرزان سر تو آورد باید سرگشته باشی، ولی من سعی خودم رو میکنم. من نه تنها اون شب بلکه همه شبها رو تا دیر وقت بالا سر بهار کوچولو میموندم و تماشاش میکردم. با خودم میگفتم
تحت هیچ شرایطی اونو از دست نمیدم. خوشبختانه بعد از چند هفته دایی برام ترتیب مدارک قانونی و ثبت نام و فامیلشو بهم داد. من اون شب تا صبح از شغل نخوابیدم. فردا گرونترین و بهترین اسباب بازی‌ها و عروسک‌ها رو برای بهار خریدم. اونو با خودم به تهران بردم. چون برادر بزرگم از آمریکا زنگ زده بود تا من خودمو برای سفر به آمریکا آماده کنم. برادرم در جریان اتفاقات زندگی من قرار گرفته بود و دلش می‌خواست که منو از این ناراحتی نجات بده. 3 سال طول کشید تا برادرم خبر داد همه چیز برای سفر من و بهار آماده است و مدارک لازمو پست میکنه تا ما به ابوظبی بریم و ویزا بگیریم و یک وکیل هم در اونجا آماده کمکه. در تمام این 3 سال بهار لحظه‌ای از من جدا نمیشد. حتی روزی که اونو به مدرسه بردم اشک میریخت و حاضر به جدا شدن از من نبود. اون حتی شبها هم به من میچسبید و میترسید که من اونو ترک کنم و برم. خوشبختانه با دریافت مدارک رسمی و قانونی برادرم بلیط گرفتم و یک روز صبح ساعت 6 بود که به فرودگاه رفتیم. همه فامیل برامون دعا میکردن و گروهی هم برای بدرقه اومده بودن که ناگهان زنی با فریاد و گریه به من نزدیک شد. همون خانومی بود که در واقع خودشو مادر بهار به من معرفی کرده بود. از همه مامورین کمک میخواست تا دخترشو تحویل بگیره. میگفت این خانم دختر منو دزدیده. همزمان هم چند تا عکس از بچگی‌های بهار و خودشو به مامورین نشون داد. مامورین منو دستگیر کردن و به بازداشتگاه بردن و اون خانم هم بهار رو که گریه میکرد و منو صدا میکرد با خودش برد. من دیوونه شده بودم. اصلا باورم نمیشد چنین حادثه پیش اومده. خوشبختانه داییم از اصفهان اومده بود. اون همه جا دوست و آشنا داشت. همه مدارک قانونی رو به اونها ارائه داد و در ضمن سابقه اون خانم هم تا حدی روشن شد. ولی تا اومدیم به خودمون بجنبیم اون خانم و بهار گم شده بودن. من آزاد شدم و به دنبال دخترم به اصفهان رفتم. همه جا سر زدم. تو خیابونها، فروشگاه‌ها به دنبال اونها میگشتم. ولی هیچ خبری نبود. من دوباره بیمار شدم. دور سفر رو خط کشیدم. اما برادرم مرتب تلفن میزد و میگفت یک شانس بزرگ از دست میدی. تو خودتو به آمریکا برسون. من ترتیبی میدم که دوستام دنبال بهار بگردن. بعد از 1 هفته من ناامید و دلشکسته به ابوظبی رفتم. ویزا گرفتم. در حالی که همه جا درباره دخترم که در گذرنامه من بود میپرسیدن. منم میگفتم پدرش اجازه سفر نداد. به آریزونا پیش برادرم رفتم. برادرم در 2 شهر پیتزا فروشی و رستوران ایتالیایی داشت. منو هم توی یکی از این رستوران‌ها به کار گرفت تا سرم گرم بشه. ولی من شب و روز اشک میریختم. همه جا تصویر بهار جلو چشام بود. صدای اونو شبها میشنیدم. بارها از خواب میپریدم و صداش میزدم. سعی داشتم با 2 تا دختر شیرین داداشم دلخوش باشم. با اونها به سینما خرید میرفتم. گاهی اوقات اونها رو بهار صدا میزدم. چند خواستگار خوب هم پیدا شد. 1-2 مورد پذیرش فرزند هم پیش اومده بود. اما من دلم به هیچ چیزی راضی نمیشد. شب و روزم تو فکر بهار بودم. تا اینکه با کمک برادرم گرین کارت رو گرفتم و همزمان یک آپارتمان خریدم. اسباب بازی‌های قدیمی بهار رو با تصاویرش روی دیوارها نصب کرده بودم و با اونها حرف می‌زدم. درست در اولین روزهای بهار بود که مادر بزرگم از ایران زنگ زد. گفتش نمیدونم چند سال دیگه زنده هستم. فقط خواستم بگم که 2-3 بار دختری اطراف خونه دیدم. حدود 15 یا 16 ساله. خیلی زیباست. انگار بهار بود. ولی هر بار که بیرون رفتم غیبش زد. به مادر بزرگم گفتم صلاح میدونی من به ایران بیام؟ گفت ابداً چنین توصیه‌ای نمی‌کنم. به کار و زندگیت برس. من خودم اینجا به دنبال ماجرا هستم. 1 سال از این اتفاق گذشت. یه روز صبح که بیدار شدم بیتاب بودم و آرام و قرار نداشتم. 2 بار غذایی که رو اجاق بود و سوخت. نزدیک بود پرده اتاق آتیش بگیره. نمیدونستم چرا اینقدر مضطرب و هیجان زده هستم. ساعت 2 بعد از ظهر بود که زنگ در رو زدن. عجب پریدم و در رو باز کردم. باورم نمیشد. بهار جلوم ایستاده بود. بلند قامت و زیبا با همون نگاه معصومش. تو آغوش من گم شد. پرسیدم بهارم چطوری خودتو به اینجا رسوندی؟ بهار گفت اون خانم مامانم نبود. در واقع منو برده بود تو دبی بفروشه که من با کمک یک زن و شوهر آمریکایی نجات پیدا کردم. اونها هم برام اقدام کردن. باور کن نمیدونم که چطوری اومدم. فقط من آدرس تو از دایی بهرام گرفتم. میخواستم تو رو سورپرایز کنم.
هر دوتامون اشک ریختیم و بهار منو چنان بغل کرده بود که انگار میخواست استخونهامو بشکنه. زیر لب میگفت من مامانی جز تو ندارم و آغوشی گرمتر از تو سراغ ندارم. منم میگفتم خدا رو شکر که بهار منم اومد. دوستان قشنگم، لطفاً دیدگاه‌های زیباتون رو در مورد این داستان تو کامنت ها برام بنویسید. و قبل از اینکه به سراغ ویدیوی بعدی برید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.